برای 10 شب آخر ماه مبارک رمضان. هر شب فقط 1 درم، 1 سومان، 1 دلار یا هر مقداری هست یک به اندازه تواناییت صدقه بده. اگر صدقه شما به شب قدر راست آید گویا 1000 ماه یعنی 84 سال صدقه داده اید. دوم، هر شب 2 رکعت نماز شب تهجد بخوان. اگر نماز شما به شب قدر راست آید گویا 1000 ماه یعنی 84 سال نماز تهجد خوانده اید. سوم، هر شب 3 بار سوره اخلاص را قل هو الله احد را بخوان که اگر این کار به شب قدر راست آید گویا 1000 ماه یعنی 84 سال قرآن را هر روز ختم کرده اید. و اگر حتی از این گفته های ما را نتوانستید می توانید همین نوار را به دوستان خود روان کنید تا که آنها اجرا بکنند و در همین ثواب شریک هستند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.